آیا گریه بدون اشک نوزاد طبیعیه؟ گریه بدون اشک در بسیاری از نوزادان دیده میشه. در ادامه چند علت غیر طبیعی و نسبتاً خطرناک گریه بدون اشک رو با هم بررسی خواهیم کرد. اما در اکثر موارد بله، برای نوزاد تازه متولد شده گریه بدون اشک کاملا طبیعیه. چون مجاری اشکی نوزاد هنوز تکامل پیدا نکرده. به همین دلیل اون قادر به تولید اشک نیست. وقتی کودک رشد میکنه، چشمان اون توانایی تولید اشک رو پیدا میکنه. وقتی که مجاری اشکی نوزاد باز شد، اشکاش هم راه میفته. چه زمانی نوزاد شروع به گریه کردن با اشک میکنه؟ از حدود هفته دوم تولد به بعد مجاری اشکی به تدریج باز میشن و اشکای نوزاد سرازیر میشه. گاهی اوقات نوزادان تا 3 ماهگی گریه بدون اشک دارن، اما این امر کاملا طبیعیه و جایی برای نگرانی نداره. بنابراین اگر درباره گریه بدون اشک نوزاد خودتون نگران هستین، تا چند هفته پس از تولد اون صبر کنید. این زمان برای برخی از نوزادان طولانی تره. دلایل پزشکی گریه بدون اشک نوزاد چیه؟ وجود برخی بیماری‌ها در چشم نوزاد میتونه مانع تولید اشک بشه. در ادامه 8 دلیل عمده گریه بدون اشک نوزاد رو بررسی می‌کنیم. 1. ورم ملتهمه و پلک Conjunctivitis and blepharitis. قرمزی، تورم یا قی کردن چشمای نوزاد ممکنه به علت تحریک، عفونت یا انسداد مجاری اشکی رخ بده و در توانایی تولید اشک نوزاد تأثیر بذاره. 2. انسداد مجرای اشکی یا داکریوستنوسیس. این وضعیت به صورت وجود یک اختلال از بعد به تولد نوزاد در قسمت مجاری اشکی بینی نوزاد وجود داره. اشک حتی وقتی کودک گریه نمی‌کنه در گوشه چشم جمع میشه و از گونه نوزاد پایین میریزه. 3. تنبلی چشم یا لیزی آیز. تنبلی چشم از بیماری‌های شایع دوران کودکیه که در اون بینایی یکی از چشم‌ها به خوبی رشد نمی‌کنه. برای اطلاعات بیشتر به ویدئوی انحراف تنبلی چشم چیه در همین کانال مراجعه کنید. 4. استرابیسم یا چشم چپ. گاهی اوقات به علت ضعف عضلات چشم تولید اشک در نوزادان با مشکل مواجه میشه. با این حال در بیشتر موارد با رشد کودک این وضعیت به خودی خود بهتر میشه. برای اطلاعات بیشتر به ویدئوی انحراف و تنبلی چشم چیه در همین کانال مراجعه کنید. آب مروارید در نوزادان یا کاتاراکت. گاهی اوقات نوزادان با آب مروارید متولد میشن و با گذشت زمان شدت اون بیشتر میشه. در هر صورت برای درمان این مشکل جراحی ضروریه. آب مروارید در نوزادان منجر به گریه بدون اشک میشه. 6. رتینوبلاستوما. رتینوبلاستوما نوعی سرطانه که بر روی شبکیه تأثیر میذاره. در این شرایط هنگامی که چشمان کودک با انداختن نور در اونها مایع نمیشه، شبکیه به رنگ صورتی یا سفید دیده میشه. از نشانه‌های دیگر این بیماری نادر مشکلات بینایی، قرمزی و درده. این نوع از سرطان چشم تولید اشک در نوزادان رو تحت تاثیر قرار میده. 7. گلوکوما یا گلوکوم. گاهی اوقات نوزاد موقع تولد دچار گلوکوم میشه و در بعضی از موارد ممکنه بعداً این اتفاق بیفته. علائم این بیماری شامل چشم کودک پر از اشک میشه یا چشم‌ها حساس و تحریک پذیرن. همچنین قرنیه کدر، تیره، مبهم و مه گرفته به نظر میرسه. اگر هر یک از نشانه‌ها رو در نوزاد خودتون مشاهده کردید، بایستی به سرعت به پزشک مراجعه کنید. عدم درمان به موقع این بیماری آسیب دائمی به اعصاب بینایی و در برخی موارد نابینایی هستش. این بیماری هم در تولید اشک در نوزاد تأثیر میذاره. 8. کم آبی یا دیهایدریشن. نوزادان میتونن دچار کم آبی بشن. به همین دلیل مجاری اشکی اونها خشک میشه. برای اطلاعات بیشتر به ویدئوی کم آبی در نوزادان و کودکان مراجعه کنید. اگر در مورد چشم نوزاد خودتون متوجه مسئله خاصی شدید یا هر گونه نگرانی در مورد تولید اشک دارید، بهتر شرایط رو برای پزشک توضیح بدید تا شما رو راهنمایی کنه. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، لایک و سابسکرایب رو بزنید. زنگوله رو هم فشار بدید که از ویدیوهای بعدی ما مطلع بشید.